ایران در گذرگاه تاریخ، بررسی سرگذشت ایران از مادها تا امروز، نگاهی دیگر و ارزشیابی پژوهشگرایانه‌ای با حضور کارشناسان تاریخ و فرهنگ ایران زمین، برنامه ای از رادیو تلویزیون مانی. یاران و همراهان ایران میهن در گذرگاه تاریخ، من مانی هستم، به شما درود میگویم. در ادامه برنامه های ایران در گذرگاه تاریخ در خدمت دوستانی که میبینید، آقای اسماعیل وفای عبدالهی و آقای هلمند اربابی و آقای شاهین نجات هم در طول برنامه به ما خواهد پیوست. ما چون در یک مرحله حساس تاریخی هستیم، من براستی هر وقت میخوام در این باره سخنی بگویم یا چیزی بخوانم یا برنامه ایجاد بکنم، خودم اندوهگین میشم. مثلا پنداری که شکست ساسانیان شکست خانواده من بوده، شکست هویت من بوده، شکست زندگی و هستی من بوده، در حالی که من نه ثمری از اونجا داشتم نه اون موقع بودم. اما چون اونها حافظ ایران بودند، اونها توانستن نخستین، یعنی هخامنشی ها نخستین امپراتوری جهانی رو ایجاد بکنند، اشکانیان توانستن نخستین حکومت پارتیزانی رو ایجاد بکنند، یعنی مردمان در دوران اشکانیان مردمان عادی نبودند. ایران یک پادگان پارتیزان ها بود. در دوره ساسانی نخستین زمانی است که در تمام دنیا دین با حکومت یکی میشه، یعنی سه تا تحول بسیار بزرگ. وقتی که همه اینها از بین میره، اگر دنبالش 10 سال 20 سال طول میکشید و بعد دوباره مملکت ما، ایران ما به وضعیت خودش برمیگشت، خب دیگه جای تأسف نبود. تاریخ فراز و فرود بسیار داره، اما 1400 ساله که ایران نتونسته کمر راست کنه و این بار نبرد سرنوشت ساز با حکومتی است که در درون هست، جمهوری اسلامی ایران، با همون ایدئولوژی عمر، علی، عثمان و محمد و ابوبکر. خوش آمد میگم به مهمانان گرامی. امروز میخواییم درباره دو تا قتل یا به اصطلاح امروز ترور سخن بگوییم که بسیار اهمیت داشتن در مقطعی که ساسانیان در حال فروپاشی بودند. یکی ترور عمر خلیفه دوم مسلمین و همونی که در دوره او کمر ایران شکسته شد و تا به اکنون هم راست نشد با اون شکلی که ما دوست می‌داریم، به دست یک ایرانی، فیروز نهاوندی، و دیگر با تأخیر چند ساله قتل یا ترور یزدگرد سوم که بحث درش بسیاره. یه عده میگن در یک آسیابان به خاطر لباسش و تلاش و شمشیرش و اینا به دست آسیابان کشته شد و گزارش آقای بهرام بیضایی هم سرشار از اغلاط تاریخی است به نظر من، و روایت دیگری رو که در طول برنامه خواهم گفت واقعی تر به نظر میرسد. میخوایم درباره این دو قتل سخن بگوییم و همزمان از پایداری ایرانی ها در برابر لشکر اعراب که در جاهای حتی تا 200 سال طول کشید، مردم مقاومت میکردن. ایران به یک باره و همه ایران بزرگ به دست تازیان مسلمان در اون زمان نیفتاد. خب من مقدمه رو طولانی نکنم،
میرم خدمت آقای یغمایی که در آغاز سلسله برنامه های ما با ما بودند، بعد کاراشون زیاد شد هم در رادیو مانی و هم در رسانه های دیگر و رفتن که به اونا بیشتر بتونن برسن و وقت بگذارن، و من از شما خواهش کردم که دوباره به ما بپیوندن. ایشون محبت کردن، پذیرفتن و آمدن. از ایشون درباره عمر، نقش او در حمله به ایران میپرسم، و درباره فیروز نهاوندی که او که بود، اصلا در نزدیکی عمر چی کار میکرد و چرا عمر رو کشت، و این کارش چه نقشی در تحولات تاریخی آن زمان داشت. گاهی یک نفر میتواند مسیر تاریخ رو عوض کند، و فیروز نهاوندی از این آدم ها بود. آقای یغمایی خوش آمدید، در خدمت شما است. درود بر استادم عزیزم و درود به همیانان گرامی. خوشحالم که باز در خدمت شما هستم تا گوشه های از تاریخ رو با هم بگوییم و بشنویم. در آغاز من پیش از اینکه به اصل قضیه بپردازم، تأکید میکنم که در زمینه تاریخ و این بحثی که ما داریم و بحثایی که قبلا داشتیم، باید این شخصیت ها رو تاریخی دید. در میان مردم شخصیت تاریخی زیر پوششی از خرافات آخوندهای شیعه و نیز ملایان و عالمان سنی پوشیده شد، با معجزات، با خرافات، با چیزهای واقعا عجیب غریب که آدم وقتی میخونه تعجب میخونه چطور اینا تونستن اندیشه و خرد نسل‌ها رو اینطوری دچار عجز و ناتوانی بکنن. برای ما اینا شخصیت های تاریخی هستن، یعنی در صحنه تاریخ ما نه دشمن اینا هستیم نه دوست اینا، میخواییم بشناسیم و بعد نشان بدهیم که اینا چه تأثیرات مثبت یا منفی در تاریخ داشتن. خلیفه دوم عمر ابن خطاب، ملقب به فاروق، لقبای دیگه هم داره، میگن که اون شخصیت دیگرش بولس رسول و کارهایی که اون کرد، یکی از شخصیت‌های تاریخی هست که تا الان ماجراش ادامه داره. یعنی ما که توجه بکنیم که آمار رسمی 1.3 میلیارد 300-400 میلیون مسلمان، همه اینها به قول معروف مسلمانان عملی نیستند، یا ولی از پدر و مادر مسلمان زاده شدن در کشورهای مختلف. اینها اگر شافعی ها و حنفی ها و حنبلی ها رو کنار هم بذاریم، بیش از 1.2 میلیارد نفر عمر خلیفه دومشون هست، حالا یا تاریخن یا با اعتقاد. بنابراین شخصیتی است نیرومند و مستحکم در تاریخ و قوی تر از، اگر واقعیت رو ببینیم، علی اگر قدرتی داره در کنار حنفی ها و شافعی ها خلیفه چهارمشونه، ولی شیعیان 80 میلیون، ایران هم حدود 200 میلیون نفر. بنابراین تأکید میکنم که با یه شخصیت تاریخی رو هستیم، کسی که اندیشه اون هنوز هم داره کار میکنه حرفش. این فرد در سال تولدش هست 586 میلادی و بعد از ابوبکر شد خلیفه دوم مسلمانان. در زمان عمر رو اگر ما بخوایم درست بشناسیم، باید زمان ابوبکر رو حتما یک اشاره بکنیم که ابوبکر آدم بسیار هوشیاری بود و به دو دلیل احساس کرد که باید این دولتی رو که داره تبدیل به یک امپراتوری میشه، محمد پایه‌گذاری کرده بود، و قبایل اعراب رو حتما صحبت کردید که چطوری با هم متحد کرد، سرکوب کرد، یهودی ها رو کشت و خلاصه عربستان اون روزگار رو کشید زیر سیطره خودش. و بعد از مرگ محمد
ابوبکر با هوشیاری و خردمندی فهمید که بسیاری از دین برگشتند، شورش ها شروع شد، اهل رده، کشتارها، سرکوب های شدیدی که با کمک یارانش کرد، با کمک عمر، با کمک علی، با کمک بقیه فرونشان، ولی فهمید که عربستان و این دولتی که محمد ایجاد کرده باید به بیرون روانه بشه، وگرنه تیکه پاره خواهد شد. ظرفیت عربستان، ظرفیت جمعیتش رو نداشت. اگر ما به تاریخ مراجعه بکنیم و اسنادی که وجود داره، باید جاهایی رو فتح میکرد و اینها میرفتن موس طرفا، وگرنه اوضاع به هم میخورد. ابوبکر شروع کرد، حمله های نخست زمان ابوبکر شروع شد. همزمان ما اگر بخوایم فتوحات عمر رو بفهمیم، نباید روی قدرت یا ایمان فقط، یا اینکه اگر واقعیت رو ببینیم، واقعا غارت و دزدی و این کسانی که اومده بودند، همه اونها به زعم خیلی از مردم سلمان پارسی نبودند، یا نمیدونم ابوذر غفاری که شریعتی ارائه کرد که حالا اصلش چی بود، اومده بودند دنبال گاو و گوسفند مردم، زن و بچه مردم، غارت میکردند. من پیشنهاد میکنم دوستان و همیانان این کتاب استاد امیر حسین خنجی رو، از فروپاشی دولت ساسانی تا مرگ یزدگرد رو حتما بخونید. یکی از، من تو این زمینه خیلی خوندم، ولی یکی از بهترین کارها و واقعا روشنترین این اثره که نشون میده که چگونه واقعا اینها جلو اومدن، چه انگیزه هایی به اینها خلاصه اجازه میداد که حمله بکنن به یمن، مرزهای داخلی، و پر از فاجعه است. غارت گاو و گوسفند مردم روز به روزم تعداد بیشتر میشد و ضعف شدید دولت ساسانی که از زمان خسرو پهلوی شروع شد و اون دوره ابوبکر، 7-8 تا کودتا و کشتار و ترور شاهان و شورش خلاصه امیران مختلف، و ایران تبدیل شده بود به یک مملکتی که هر گوشش شاهی حکومت میکرد. اینا اجازه میداد که وقتی ابوبکر مرد، عمر بتواند امپراتوری اسلامی رو ایجاد بکنه. منتها او تا 29 سالگی اهل اسلام نبود و از مخالفین اسلام بود، ولی میگن که باز طبق چیزای آخوندی که چون چند تا آیه رو خواهرش خوند، این به هم ریخت و قول معروف مسلمون شد، که اینطوری نیست. می تواند آیه‌ای تأثیر گذاشته باشد، ولی یک قدرت در حال برآمدن بود که عده زیاد دورش جمع شدند و عمر هم اومد. بعد از ابوبکر رسید به خلافت و سرزمین‌های اسلامی به گستردگی بسیار عظیمی رسید. بیشتر سرزمین‌های زیر لوای دولت ساسانی، دولت متلاشی شده، که خودش بحثی است که واقعا نمیشه بحث خلفا رو و سقوط ساسانیان رو بدون وضعیت داخلی ایران دید. برحال بیشترین قسمت های دولت ساسانی رو زمان عمر فتح شد، به جز طبرستان و گیلان و مازندران که مردم مقاومت کردن 200 سال، جای دیگه مقاومت کردن البته، ولی اینا کم کم اومدن جلو و دولت ساسانی سقوط کرد و مهاجرت ها شروع شد به ایران و خلاصه عمر نشست بر تخت قدرت. او فردی بود که اونطوری که روایت کردند اهل داد و اقتدار بود، بسیار در مقابل متخلفین خشن و انسانی بود پریزگار، خودش چیزی برای خودش نمیخواست. خیلی از کسانی که با خشونت رفتار کردن اینطوری بودن و اهل به قول معروف بریز به پاش نبودن. این نظر اهل سنت است، دوستش دارن، یکی از شخصیت‌های برجسته اونهاست، ولی آخوندهای شیعه دبن از او یه چهره ای ساختن که فقط با علی محک میخوره، که آقا قدیر خم و داستانی که از آسمون نازل شده، در حالی که اینا مزخرفاته. این حکومتی که محمد ایجاد کرد، دولتی که ایجاد کرد، به طور طبیعی بالاخره زنده بودن یاران محمد،
کجا از آسمان وحی آمد و فلان. بالاخره تصمیم گرفتن که ابوبکر بشود که دخترش در خانه پیغمبر بود، عمر هم همینطور دخترش در خانه پیامبر بود و اومد و قدرت رو گرفت. و من شخصا واقعا با تحقیقاتی کردم و اعتقادی که دارم، اصلا معتقد نیستم این چیزایی که آخوندا میگن واقعی نیست. عمر از دوستان علی و علی از دوستان عمر بود، همه اون این دو تن و نیز سایر خلفا در قدرت و اینکه کشورها رو کنترل بکنند و داشته باشن با هم همکار بودند. و علی از یک طرف میگن که نمیخواست بیعت بکنه، میگه این میتونه واقعی باشه. بعد رفتن فاطمه رو کتک زدن، علی که به قول معروف میگن در قلعه خیبر رو کند و شیر نمیدونم میدان خلاصه مبارزه بود، چطور در مقابل کتک خوردن دختر پیغمبر سکوت کرد؟ این آخوندش یه ساخته که مردم رو به گریه بندازه. ولی وقتی که ما میبینیم که وقتی عمر خواستگاری میکنه میگن علی اول موافق نبود، دخترش خیلی کوچیک بود، ولی سرانجام میخواهد که یک سرزمینی رو که خلاصه منافع بسیاری داشت بده به علی و اسمش هم هست الان من یادم نیست، و این ازدواج سر میگیره و این سرزمین و این املاک بعد از علی هم به فرزندانش میرسه. برای اینا با هم کار میکردن. علی از یاران عمر بود، در حمله به ایران بهش رهنمود میداد. موقعی که میخواست به جنگ بره گفت تو به جنگ نرو، برای اینکه تو اگر که بیفتی یک ضربه شدیدی به اسلام خواهد خورد. یعنی رهنمود میداد که حواست جمع باشه و کسی دیگه رو بفرست که اگرم کشته شد، چون هنوز اینها از اون قدرت ارتش ساسانی یه مقدار میترسیدن. و یکی از چیزهایی هم که این رستم فرخزاد به اصطلاح با شاه اختلاف داشت این بود، میگفت که ارتش رو به مبارزه اینا نفرست، تمام اینا از ما میترسن، یه مقدار باید با صلح و جنگ با اینا جلو بریم، چون اگر اینا یک بار بفهمن که ما وضعمون خرابه ما رو جارو خواهند کرد. و شاه اینو نپذیرفت، این حرف هوشمندانه رو. و به هر حال علی هم از این میترسید که اگر عمر برود اون ارتشی که بالاخره دولت ساسانی دولت شناخته شده ای بود، قدرتش زمان انوشیروان در گذشته جنگاش با روم، رهنمود میداد که نرو. و دوست داشت عمر رو به خاطر اسلام، به خاطر گسترش امپراتوری، به خاطر قدرتایی که عمر داشت در سازمانده ارتش و اینها. برحال عمر شخصیت نسبت به ابوبکر یک شخصیتی نظامی و سیاسی بود و هوشیار و در کارها بسیار سختگیر و تا پایان نیز بر این روال بود. گفتم حدیث حمله عمر به خانه علی جز دروغ چیزی نیست. حدود 13-14 سال حکومت کرد، خلافت کرد با قدرت تمام و در خیلی زمین ها نیز انسانی بود که در بین مسلمانان عدالت رو رعایت میکرد. یعنی مثل دوره عثمان نبود و دوره مثل دوره علی حتی که دوچار جنگ داخلی بودن. و وسعت امپراتوری اسلام رو وقتی در دوره عمر نگاه میکنیم، به جز عربستان ایران رو کامل گرفته بودن، جز بخشای کوچکی رفته بودن افغانستان و تا هند. و وقتی به نقشه نگاه بکنیم و وسعت تقریبا 4-5 برابر ایران کنونی زیر سلطه ارتش و حکومت عمر بود. خود عمر بیشتر در مدینه بود، کمتر مسافرت میکرد، یک بار فقط رفت به شام. و در زمان او زندگی مسلمانان تغییرات زیادی یافت، سیستم اداری رو تغییر داد، زبان منطقه رو تعیین میکرد که چگونه درآمدها رو تعیین میکرد، مالیات ها رو سرسامان داد، کارهای زیادی انجام داد که کمتر ازش گفته میشه. و در حکومت داری فردی بود که خشن بر اساس آموزهای اسلام خلاصه هیچ گذشتی نمی کرد و در مقولات مذهبی نیست هیچ تفسیری رو نمی پذیرفت که از قرآن تفسیر جدید بدن و می گفت که چیزی خدا گفته همین باید باشد.
و نباید تغییر بدیم. خودش هم یه بار که شک کرده بود نسبت به یک آیه ای نوشتن که خلاصه استغفار کرد که من چیزی که پروردگار نمیخواد من بفهمم چرا من باید بفهمم. دانشمندان غربی و تاریخ دانان و محققان میگن که عمر خلیفه ایست که یک قالب سیاسی و اجتماعی نیرومند رو داد به مسلمانان، چیزی که تا قبل از اون وجود نداشت و فهمید که با گسترش قلمرو اسلام این قالب لازمه به وجود بیاد تا دولت مرکزی نیرومند باشه. خیلی چیزهای دیگه میشه گفت، من جمله این که به خلافت بعد از خودش فکر نمی کرد، زیرا موقعی هم که ترور شد یا مورد حمله قرار گرفت تصمیمی نگرفته بود که چه کسی بیاید، و موقعی که در بستر مرگ بود فقط به این فکر افتاد که عثمان خلیفه بشود. در تاریخ مرگ او اختلافات بسیاره، بین 5 تا 7 سال اختلاف هست که در چه وقتی کشته شد، این در موقع در باره بسیاری از کسان دیگه هم هست. تا به هر حال ترور شد، کشته شد، و کارش هم کار این ترور رو ابولولو یا فیروز نهاوندی به عهده گرفت. در این مورد خب بسیار حرف ها زده میشه که طبیعتاً این فیروز یک ایرانی بود، زیر ظلم بود، خودش و زن و بچهش رو برده کرده بودن و برده یکی از مسلمانان بود اسم مغیره، و عده میگن که فیروز جزء و هرمزان جزء اصحاب علی بودند و حتی علی در ترور عمر نقش داشته. اینا حرف بیهوده است. من بیشتر نظر استاد زرینکوب رو قبول دارم که نقل به مضمون دارم میخونم، به سال آقا بخوندم میگنم که به شدت متنفر بود از برده شدن خودش، و موقعی که یک بار کاروان زیادی از دختران و زنان و جوانان ایرانی رو آورده بودند و به فروش گذاشته بودند، فیروز نهاوندی در حالی که میگریست میگفت که فدای شما بشم، جانم فدایتم، چه بر سرتان آمده، چون میدونست چه خبره. من اگر که تأکید میکنم استاد خنجی واقعا فاکتایی آورده، نمونهایی که آدم اشکش در میاد، از جنایت و گردن زدن و بر تخت جسد نشستن در سیستان، که واقعا ریز نوشته که چه کسی آمد مردم سیستان رو کشتند و بر تپه از جسد فرش انداختند و اومد بزرگان سیستان رو دعوت کرد که من آمدم تا این چنین بر شما حکومت کنم و سالی 1000 جوان زیباروی رو با یک جام زرین باید بدید، هر سیستانی باید 10 درهم مالیات بده. فیروز در حقیقت یک قتل سیاسی انجام داد، یک ترور سیاسی، و رفت و با یک خنجری که تهیه کرده بود 6 یا 9 ضربه به عمر زد و عمر به شدت زخمی شد و در بستر درگذشت و کنار پیامبر دفنش کردند. فیروز هم یک ایرانی بودم طور گفتم، یک برده ایرانی، زیاد از زندگیش چیزی در دست نیست. میگن که بعد از اینکه عمر رو کشت، حدود 9 نفر دیگر رو که میخواستن دستگیرش کنند به ضرب خنجر زخمی کرد و کشت، و سرانجام فرشی یا جامعه سنگین انداختن روی سرش، دستگیرش کردن، عده‌ای هم میگن فرار کرد و بعد دفنش کردن. بعدها میگن که زمانی که سلطه شیعه رواج یافت این بقایای جسدش رو آوردن، و الان در کاشان یه مقبره‌ای داره که گویا سنی‌ها اعتراض کردن که این مقبره خلیفه دوم رو که بالاخره میلیون‌ها، ده‌ها میلیون مسلمان معتقدن، چرا شما تبدیل کردید به امامزاده؟ ولی این قطعی بود که نفرت از بردگی، نفرت از خلاصه اشغال ایران، و داغی که بر دل داشت از دیدن فرو ریختن یک امپراتوری و برده شدن ملتی که قبل از اینا نزدیک 2000 سال حکومت کرده بودن. این گوشه های کوچکی است از ماجرا، ولی بحث بسیار مفصل تر از این. سپاسگزارم آقای عمایی، توضیحات خوبی دادی، جای پرسش دیگری برای من در این بخش نذاشتید. قتل عمر در تاریخ اومده که 23 سال پس از فرار محمد از مکه به مدینه صورت گرفت، و در واقع قتل یزدگرد 31
31 هجری یا همون 31 سال پس از فرار محمد از مکه به مدینه صورت گرفت که اون داستانی است خود جدا، گرچه تاریخ‌های گوناگون، روایت‌های با شاخ و برگ‌های گوناگون از این پادشاه یا واپسین پادشاه میدهند، اما اصل قضیه سر جاش هست که اون نمیخواست تسلیم بشه و از تیسفون رانده شده بود، به مرکز ایران رفت، از اونجا ناگزیر شد به سوی مرو شمال شرقی امپراتوری برود و به دنبال این بود که به نزدیکای چین بره و از خاقان چین درخواست کمک بکنه برای بازپس گرفتن سلطنت، و بر این باور بود که اگر او زنده بماند و سلطنت رو نجات بدهد، در واقع ایران رو نجات داد. اما خب میره در اونجا، روایتی میگه که یک آسیابان طمع کرد به لباس و زره و طلاهای این که یک شب میخواست در آسیابان باشه، به خواب او رو کشت. اما این روایت یه مقدار غیر معقول به نظر میاد، گرچه پذیرفته شده است و همه میگن. اما روایت دیگر، من نمیگم، اجازه میدم که جناب هلمند اربابی که وارد این بخش میشه اون جزئیات رو تا اونجا که بخاطر دارم با ما در میان بذارن. هلمند گرامی، درود فراوان به شما، خیلی خوش آمدید به برنامه. میدونید که پارس، مرکز ایران، شیراز، اصفهان، کرمان، اینها در واقع از نظر جغرافیایی قلب ایران بودند. از نظر فرهنگی هم خب دست کم دو تا از حکومت‌های بزرگ پیش از اسلام از میان اونها برخواسته بود، از جمله هخامنشیان که واقعا آقامنش بودند در برخورد با جهان و نخستین امپراتوری جهانی رو درست کردند و بین مردمان، ساتراپ‌ها و پادشاهانی که در اون منطقه اجازه دادن باقی بمانند، یک وحدت ایجاد کردند که چیزی شبیه اتحادیه بود و به همین خاطرم مردم اینا رو دوست می‌داشتن در هر کجا که زیر بیرق هخامنشی زندگی می‌کردن. از شما خواهش می‌کنم که درباره پارس و اینکه چه می‌گذشت و مردم چه تدبیری داشتن در برابر سپاه اسلام و اینکه یزدگرد چرا به اونجا رفت و از اونجا بعد ادامه داد رفت به سوی مرو، با ما سخن بگید. بفرمایید. درود بسیار گرم به شما سرکارمانی گرامی و همچنین درود بسیار گرم به گرامی وفای اقمایی و درود به گرامیان که این برنامه رو میبینن. من چند نکته رو یا چند پیش سخن رو نیاز است که بگم در پیوند با تاریخ. آنچه که ما اکنون سخن میگیم، سخنانمون رو بر پایه تاریخ یا گزاره‌هایی که به ما رسیده مینهیم و بر اون پایه سخن میگیم. میپرسیم که این سخنان تا چه پایه درست هست. بیگمان آنچه که به نام تاریخ ما امروز داریم، اگر نگیم 100%، نزدیک به 100% نوشته های مسلمانان و باورمندان اسلامی و کسانی که به این دین آیین، یا البته در نگاه من مسیحیانی که هنوز اسلام درست نشده بود، نوشتند. پس نگاه اینها بیشتر از هر چیزی نگاه برآمده از باور دینی هست که هر چی رو که انجام میدادن به گفته بگونی توجیه دینی یا یک کلاه دینی هم سرشون بود و این در این نگاه بسیار باید هوشمندانه و بی سمت و سو بنگریم. یه نکته رو که داشته باشیم با خودمون، نخستین کسانی که گویند درباره اسلام تاریخ نوشتن، کسانی هستن که چیزی میان 160 و تا 220 سال پس از هجرت اینها مردن. یکیش به نام ابو مخنف لوط ازدی هست، یکی دیگه هم ابوالحسن مدائنی است که از اونا هیچ نوشته ما در دست نداریم ولی گویند که نوشتن. پس از اون هست تاریخ های دیگه
نوشته میشه، دینوری هست، یعقوبیه و غول‌پیکرترشون هم همون کتاب طبری هست و پشت سرش هم مروج و ذهب مسعودی است و اینها هم 300 سال 250 سال پس از اسلام نوشته شده و هر روی اینها هی سینه به سینه از برم تاریخ اومده به نوشت تاریخ در اومده. کار بسیار سختی هست تا چه اندازه تونسته این کسانی که به گفته به زبان عرب در حفظ داشتن یا به زبان پارسی در برم داشتن تونستن این گزاره ها رو در سینه‌شون پاکیزه نگه دارن بیان که دست ببرن. اینا رو داشته باشیم با خودم هنگامی که ما با این نگاره به تاریخ می نگریم، باید ببینیم که تا چه پایه این سخنان درست است. نکته دیگر که من میخواستم بیافزایم که من اون چی که من میکوشم و دوستان من تو این رسانه میکوشن، میکوشیم که دانشورانه به پدیده بنگریم. دانشورانه نگاهی است که بی سمت دینی است، بی سمت گرایشی است. اگرچه همه ما که در اینجا هستیم سخت میکوشیم که خودمون رو باز بیابیم، تاریخمون رو درست بخونیم و برپای آن درستی خودمون رو بسازیم. این رو بارها هم گفتیم، بازم گفتم که نیاز است که بگم. و نکته دیگر در پیوند با سخنان سرکارمانی سرکار وفا میخواستم بیافزایم که کسانی که به ایران تاختند رو در نگاه من همون که شما خودتون گفتین که دزدی و غارت بوده باید دید. چرا من میگم؟ برای اینکه پدیده تازه‌ای نبوده. اونا همواره مردمانی که در کرانه‌های بیابان میزیستند، نه تون دل دور دست بیابان، در کرانه‌های بیابان میزیستند، بخش از زندگیشون کاروان زنی بوده. کاروان ها هم از کرانه‌های بیابان میگذشتن، نه از دل اون خشک بیابان. یکی از کاروان روهایی که ما داشتیم از همین بخش جنوب دریای پارس، خلیج پارس بوده که در اونجا به اونها میگفت بحرین میگفتن در اون زمان که از بصره می آغازیده می رفته تا نزدیکی عمان رو میگفتن بحرین. خب اینجا درسته که کمی خشکتر هست ولی دارای آبادی های کوچیکی هم بودن. در اینجا این لایه ها می زیستن، این دسته ها می زیستن و یکی از کارهای اینها بوده که بین کارون ها بزنن و دزدی کنند. گاهی این دزدی ها می گرفت، حالا من کوتاه اینو گفتیم، گاهی دزدی ها می گرفت و کار پیش می رفت. کی می گرفت؟ زمانی که می دید که یه شهری شکننده هست و اگر یه شهر می شکست اینا دلشون گرمتر می شد، شهر دیگری می شکستن، شهر دیگری می شکستن، یه قدرت می شدن، همینطور پله پله. ببینید که یه قدرت زمانی که از آغاز می آغازد و سپس به یک قدرت می رسه 10 سال، 20 سال، 30 سال زمان می بره تا این پله پله شهر به شهر بگیرد و پیروز بشود و اونها هم شکست بخورن. روند اینگونه نبوده که یه شبه پیروز بشن میشه. این در همین چیزی نزدیک 25 تا 30 سال زمان میبره، جز بخش شمال ایران که کوهستان بود و اون بر در اینا زمان بود تا تونستن اینها بخشی از ایران رو بگیرن. این رو هم خواستم بیافزایم که این پدیده‌ای که چی شد که ما به اینجا رسیدیم در دنبال سخن گرامی دوستم. ولی من برمیگردم به استان پارس. درود میگم به سرکار شاهین گرامی، خوش اومدین. در پیوند با استان پارس، استان پارس که یا سرزمین پارس بگیم بهتر، چون در همون زمان سرزمین پارس 5-6 تا شهر بزرگ داشت یا به نام امروزین شهرستان داشت که هر شهرستانی چندین تا شهر کوچک و روستا و بخش داشت که اونجا در گذشته کوره بینا میگفتن یا خوره. کوره هم یه واژه‌ای است که یونانی‌ها هم به کوره به کار می‌برند، این رو کوره و خوره و چوره میچمه شهرستان. و من میپندارم این واژه از اون زمان یونان باستان هم مونده بوده و همینطوری می‌ساختن این شهرها رو که نامشون خوره یا کوره یا چوره بهشون می‌گفتن. باره این استان سرزمین پارس که از خود سپاهان می‌آغازید، یزد رو در بر می‌گرفت، حتی تا نزدیکی کرمان می‌رفت و همه جنوب ایران رو تا درسته که این امپراتوری ساسانی روی امپراتوری اشکانی می نشینه ولی به هر روی در سرزمین پارس پایگاه نخستش هم هست. نخستین پایگاهشون همون شهر استخره. دو تا شهر بزرگ داره در سرزمین پارس، یکی استخر هست، یکی دارابگرده. استخر هم بار دینی داره بیشتر از
و هم داره بار سیاسی داره، ولی دارابگر تنها داره دین، بار دینی داره و بزرگترین نیایشگاه‌های ما در اونجا هستن و بزرگترین اون فرن برگ که در بیشتر در نزدیک دارابگرد اون برا هست یا لارستان هست که اون نزدیک هستن. این اینجا این دوتا شهر برای ایرانیان به ویژه برای ساسانیان شهرهای بسیار ویژه‌ای بودن، هم خواستگاهشون هست، سرزمین مادریشون هست و همین که نیایشگاه های باستان و ارزشمند آتشکده بزرگ رو ما اینجا داریم. این رو من گفتم که دستان بیاد که پارس چه جایی هست، یک پیشینه کهن بسیار هزار ساله با خودش این سرزمین داره و دیگر این که یه شهر بسیار بزرگ تاریخی دینی میسازه به نام دارابگرد یا دارابگرد. زمانی که ایرانیان در جنگ نهاوند شکست میخورن و به سخن دیگر بزرگترین همایش یا هماوردی کلاسیک رو در نهاوند انجام میشه، شماره 150,000 تا 100,000 تا 60,000 تا 70,000 تا بسیار سخن است. برای همین هم است که این تاریخی که ما داریم باید با هزار بار با چشم هزار بار شسته باید نگریست. از اون زمان از اونجا به این بر یزگرد دیگر تنها جایی که باید پناه بیاره به پارس پناه باید می آورد، این کارم کرد، به پارس رو آورد. درست در همین زمانی که جنگ های پراکنده اینجا اونجا بود، حالا این جنگ های پراکنده اینا چی هستن؟ آیا از یه سازماندهی برخورمم در نگاه من نیست؟ سازماندهی برخوردار نبودی که میگن عمر این کاری کرده، کی این کاری کرده؟ من به اینها باور ندارم، بلکه من عرب رو اگر میخوام درست بخونیم از زمان مروان، عبدالملک مروان به این بر باید همه سامانی عرب رو دید، امپراتوری عرب. پیش از این درگیری های میان دسته های خود ایرانی، دسته های دزد عرب، دست میچون این چیزایی رو ما بیشتر میبینیم. حالا بماند که اون در اون شکستی که برپا همین خانش کلاسیک که ما میگیم بیایم اینجا، میبینه یزگر به پارس رو بیاره. نخستین کاری که میکنه میاد استخر و در استخر پیروز میشن عربایی که از بخش بحرین اومده بودن، نه بحرین امروزی که ما داریم، بحرین امروزی جزیره، یک جزیره که کوچیکی است. در گذشته حتی امارات و قطر و اینا بخش همه یه بخش شمال عربستانی که اکنون ما داریم اینا رو بحرین میگفتن، از بصره میآغازه تا نزدیکای عمان، عمان که امارم در بین. از اینجا این کسی از به نام علای ابن الحضرمی یا حضرمی از راه دریا میاد و استان پارس رو نخست کم کم نخستین کاری که جزیره لارک رو میگیره، لارو یا لارک رو میگیره و سپس میاد به سمت گناوه و از گناوه میزنه به سمت میاد به درون پارس میاد. حالا که در این که اینا تا چه اندازه نیرو داشتن میتونستن این همه راه دریا رو بپیماین بیان اونجا و یه سرزمینی که دارای دولت‌های خودشون هم هستن شکست بده، جای بسیار سخن هست. ولی این رو هم داشته باشیم که زمانی که یک گروه هایی به پیروزی هایی میرسن، اونا دلشون گرگ میشه، دلشون شیر میشه و کسانی که در چند جا شکست میخورن در اونها شکست پدید میاد. این میتونه که از اون فاکتورهایی باشه که دست پیروزی رو به اینها میداد. یه فاکتور دیگه هم که در خود استان پارس که میشه ودید میشه این رو گفت که درگیری هایی میان خود تبارها هم هست، این شهرها با همدیگه درگیری دارن که چه کسی بشه اینجا فرمان روا بشه، همه رو در همه استان پارس یا سرزمین پارس در دست بگیر. این فاکتورها هم بوده که تونسته زمان پیروزی رو برای عربا پدید بیاره. من کوتاه کنم چون این سخن بسیار بلندی هست. باری در خود استان پارس چندین سال زمان میبره تا اینکه به هر روی دیگه اون خیزش های بزرگ یا ایستادگی بزرگ فرو میشکنه، ولی با این همه اینها در خود استخر 4 بار اینا شورش کردن، در شهر دارابگرد 2 بار 3 بار شورش کردن، در سیراف چندین بار شورش کردن، عربا ریختن بیرون، دوباره باز اینها اومد. این گونه نبوده که با یه بار اینها شکست بخورن، تن در بدن و سرانجام هم که میدیدن که کاری از پیش نمی، گفتن خب ما گزید میپردازیم و بذاره به کارمون. اونا به هر حال یه کاری میکردن که از پسشون بر نمی گفت بسیار خب گزید بپردازید، نه جنگی با هم دیگه. و حالا از اینجا به این ور زمانی که یزگر میبینه که گویا زمان پس نمیتونه، اون توان رو نداره،
راهی کرمان میشه، از کرمان میره به سمت سیستان، سیستان میره به سمت خراسان، و در خراسان هم که از اونجا میره به مرو، چون پایتخت بخش خاوری ما مرو بود. درسته که ما یک پایتخت بزرگی داشتیم در تیسفون، پایتخت دیگه هم در دارابگرد و استخر داشتیم، یه پایتخت غول‌پیکر دیگه هم در مرو داشتیم، ولی اون پایتخت سوم بود، دوم سوم ما بودن، یکیش هم ری بود که البته اینا پایتخت بزرگی ما بودن که زمانی که یه جایی که کم می آوردن به اونجا می رفتن. و می بینیم که یزگر میره به مرو، میره در مرو موندگار میخواد بشه تا اینکه در کرمان بمونه، تا اینکه در سیزینام پایتخت کوچیکترمون هستن، ولی در مرو پایتخت بزرگی از همینو بزرگتر هست. در اونجا میره که شما خب داستانشو گفتین که داستان روشنی نیست، بسیار پیچیده هست و پراکندگویی توش فراوونه، نادرستگویی فراوونه که آیا این رو اون آسیابان برپای کن رخت داشت یا اون ماهوی سوری داره این کار رو میکنه، چه توطئه داره میچینه. این رو حالا بذاریم در بخش دیگه، بذاریم سخن دست بدیم دست شاهین گرامی تاشون سخن رو پی بگیرن. گمان میکنم که زمانمون هم چیزی نمونده. بفرمایید شاهین جان سخن. بله، سپاسگزارم از شما. نخست اینکه هنگامی که شما سخن میگفتید اینترنت بریده شد برای 30-40 ثانیه ای که دست ما نبود، ولی دوباره خودش برگشت و برنامه ادامه پیدا کرد. دوم که خوش آمد میگم به آقای شاهین نژاد گرامی که به ما پیوستند، و از شما خواهش می‌کنم از همین جایی که هلمنت گرامی سخنش رو به پایان رساند شما ادامه بدید تا ببینیم سرنوشت یزگرد وقتی که به مرو میره به کجا میرسد و چرا گزارش‌های متعددی هست که به نظر من دیدگاه‌های گوناگون نویسندگان پشتش پنهانه. هدفشون بیان واقعیت آشکار و لخت نیست، بلکه هر کس سعی میکنه متناسب با افکار و ایدئولوژی طبقاتی خودش گزارشی از مرگ یزدگرد بده. بفرمایید. درود بر شما مانی گرامی، هلمند گرامی و جناب یغمایی ارجمند و همچنین هممیهنان نازنینی که بیننده و شنونده هستند. یک جستاری هست در پژوهش‌های تاریخی به نام هیستوریگرافی. هیستوریگرافی در حقیقت اینه که شما وقتی یه منبع رو به دست میگیرید، یه دستمایه رو نگاه میکنی که یه گزارشی داره میده، مثلا در مورد جنگ های ایران و یونان، مثلا در مورد جنگ انوشیروان با امپراتور بیزانس، باید ببینید که نویسنده تو چه شرایطی داره مطالب رو مینویسه، شغلش چیه، راوی چه انگیزه های سیاسی، ایمانی یا اقتصادی داره، و اونها رو اگر بتوانید تو اندازه روشن کنید میتونید لحاظ کنید تو دادن اعتبار یا کم اعتبار کردن اون گزارش یا گزارش ها. و این الان 20 سال 15 ساله که یه بخش مهمی از تاریخ پژوهی است. برای نمونه شما وقتی تاریخ فتوحات اسلام رو در ایران میبینی، مثلا فرض کنید که بلازری به خاطر زمینه کاری که داره و آدمی است بسیار اقتصادی و مادی، در گزارش های فتو بیشتر از هر چیزی به دزدی های سپاه اسلام اشاره میکنه، اون چیزی که از مردم گرفتن، اون چیزی که با پس گردنی از مردم شکست خورده گرفتن، غارت کردن، و گزارش های دقیقی در مورد مبالغ که به صورت جزیه یا خراج از استان های مختلف گرفته شده. شما وقتی طبری رو نگاه میکنید، خب یکی مفسران بزرگ قرآن دیگه، تفسیر طبری خودش یک حجم بزرگی از مطالب عجب و غریب درباره آیات قرآنه که شما میدونید با یه آدم مؤمن بسیار بسیار متعصب مسلمان طرفید. بنابراین وقتی گزارش های طبری هم میخونید و یه جا میگه که مثلا در گزارش نبرد قادسیه یا نهاوند یه بخشی رو میچسبونه به اینکه خدا خواست که اینجا مسلمان ها پیروز بشن، خب تو گزارش تاریخی و تو تحلیل تاریخ قطعا دیگه شما معنی خدا خواست معنی نمیده دیگه. شما باید مشخص کنی بالانس نیروها چی بوده، تاکتیکا چی بوده، توانایی چی بوده، روحیات چی بوده. اینکه خدا خواست مسلمان ها پیروز بشن چون خدا پشت مسلمانانه، طبیعتا باید به من و شما این ایده رو بده که شما با یک نویسنده متعصب مسلمان طرفی.
و این خیلی جا لحاظ میشه. الان مثلا در تاریخ هرودوت، در گزنفون، در همه جا ببینیم کیه چی میگه. در مورد آنچه که امروز بحث و سخن ماست، همچنان که از انگامی که من آمدم داشتم سخنان هلمند ارجمند گوش میکردم، گزارش ها مخشوشه به خاطر انگیزه هایی که پشتش هست و یه مقداری به خاطر عدم آشنایی با برخی از نام ها و عناوین دوران ساسانی است. خیلی وقتا نام ها رو جابجا گفتن، عنوان رو فکر کردن اسم خاصه یا برعکس. در مورد مثلا فرض کنید اشغال فارس، یه بحث گنده ترش، بحث بزرگترش، آرتور کریستیانسن دانمارکی، یکی از شاخصترین ایران شناسان همه تاریخ، میگه 100 شهر ایران از 140 شهر ایران با جنگ به دست مسلمان ها افتاده. 40 شهر به اصطلاح پذیرفتن که باج بدهن و مسلمان ها وارد شهر نشن، مثلا اصفهان، مثلا طبس، ولی 100 تا شهر با جنگ و خونریزی به دست مسلمان ها افتاده. که بعد می افزاید که همین مسئله بود که هلمند گرامی می گفت که برخی از شهرها 4 تا 5 بار شورش کردن، مهاجمان را از شهر راندن، اونها رو کشتن و دوباره سپاه اسلام به اینا حمله کرد. حالا نمونهاش در خراسان هست، در ری هست، در استان فارس هست، در همدان هست، در خوزستان هست و بحث خیلی جالبی است. یه مطلبی که من دوست دارم همیهنانی که روی این مقوله خیلی کنجکاو و علاقمندن بدونن این است که فارغ از اینکه ایستادگی‌های مردمی چقدر گسترده بوده، فارغ از اینکه مردم کم نذاشتن در دفاع از میهن و دفاع از ایران شهر، و وقتی 100 شهر از 140 تا شهر با خونریزی سقوط میکنه، شما مردم این مصمم طرفی که میخوان بیستن. اما کشور وقتی فاقد ارتش کلاسیک باشه، یعنی ارتش به خاطر جنگ 25 ساله با روم شکسته شده و ازش بقایایی مونده و اون بقایام در قادسیه و جلو از میان رفته، امروز هم تو جهان همینطوره. شما یه ملت بسیار نیرومند و مصمم بیارید، وقتی ارتش حضور نداشته باشه اون کشور ساده تر شکست میخوره تا اینکه ارتش باشه، چون ارتش سازمان داره، برنامه داره، تاکتیک داره، مانور داده، دستور و عملهایی برای هر بخشی از کار هست. در ضمن یه نظامی ساسانی به تنهایی اندازه 7-8-10 تا کشاورز یا برزگر یا صنعتگر ایرانی از نظر توانایی رزمی ارزش داره. یک سوار نظام ساسانی همین ارزش رو 10 برابر 20 برابر داره. بنابراین هنگامی که دارید نگاه میکنید با شمشیرزنان مسلمانی که کارشون کشتن، گرفتن باج و سرکوب و گرفتن کنیز و برده هست از یک سو، و از سوی دیگه مردمی که تا دیروز داشته مسگری میکرده، داشته نجاری میکرده، باغبونی میکرده، کشاورزی میکرده، یا دبیر بوده یا آموزگار بوده، خب طبیعتاً ارزش رزمی اینا قابل مقایسه نیست. و برای همین است که شما میبینید شهرهای سقوط میکنن، دوباره تقویت میکنن، بلند میشن، مهاجمان رو میرانن از خودشون. من برای اینکه فقط اهمیت ارتش کلاسیک رو به همینان بگم، یه متنی رو میخونم که روحیه ارتش ایران شهر رو به زبان هماوردان ما، یعنی امپراتور روم موریس، درباره روحیات ارتش ایران میگه. این یک مشاهده خیلی جالبی است، چون خودمون نمیگیم، کسی میگه که به هر حال همیشه با ما رقیبه، و کسی هم میگه که حالیشه، چون امپراتور خودش با تمام اصول نظامی آشنایی داره. من از گرید عرب کانکوست هیو کندی میخونم، ترجمه ایشون ترجمه خیلی روانی بود، من اونو برداشتم بعد خودم ترجمه کردم. میگوید ارتش ایران نیرویی است که سربازان آن از افسرانشان بیچون و چرا فرمانبری میکنند. این ارتش میهن پرست پرورش یافته است. ایرانیان بیشتر گرایش به بکارگیری فنون پدافندی و روش‌های قلعه‌گیری دارند و چندان اهل ماجراجویی در نبرد و یا جنگ‌های چریکی نیستند. از فاصله دور بهتر می‌رزمند تا نبردهای نزدیک و تن به تن. گرچه سپاهیان دلاوری به شمار می‌روند، در جنگ بیشتر به دنبال ترفند و راهبرد مناسب هستند تا بیباکی و حرکت‌های احساسی. شبیخون زدن بر ایرانیان آنان را بسیار شکننده و خسته و کلافه می کند. اینا رو موریس امپراتور روم میگه. پس شما یه ارتشی داری
بسیار دلاور، با حساب، با کتاب، با برنامه عمل میکنه، اهل ماجراجویی نیست، رو انضباط و روی تاکتیکی که گفته شده کار میکنه، بسیار میهن‌پرست پرورش یافته، در عین دلاوری به دنبال ترفنده و به دنبال اینکه با کمترین هزینه به پیروزی برسه. با یه سری آدم بیکله که خوشو میزنن وسط برای اینکه کشته بشن روبرو نیستی، در فاصله خیلی بهتر میره از من. اشاره میکنه به سوار نظام ایران و اشاره میکنه به کمانکشان ایران، کمانداران ایران، در مقایسه با شمشیرزنان تنبتن که میگه اونجا نسبت به سوار نظامشون نیروشون کمتره. به هر حال پس نبود این ارتش در حقیقت دیگه از جنگ جلولا به بعد، در جنگ نهاوند چند تا فرمانده بودن ولی عملا بسیجیان ایران بودن که در جنگ شرکت داشتن، و بعد دفاع مردم غیر نظامی از شهرهاشون دیگه نباید ما رو شگفت زده کنه که تو این 100 تا شهر چرا مردم پیروز نشدن. خب مردم پیروز شدن ولی اون طرف نیرو میاره و شما محاصره‌ای و محاصره و محاصره‌ای. برای نمونه من دو نمونه رو از ری و از نشابور اینجا برای همینان میخونم که بدونید که جریان چقدر کمتبش پرداخته شده و چقدر نیاکان ما مردانه ایستادگی کردن با وجود نداشتن ابزار لازم برای جلوگیری از مهاجمان. 643 یعنی حدود 7 سال پس از قادسیه مسلمان ها به ری میرسن. این دو ماه پس از جنگ نهاونده، از نهاوند دو ماه بعد خودشون رو به ری میرسونن و اونایی که از پادگان کوفه میروند و به سپاه اسلامی پیوندن و تقویتشون میکنن 8000 تن هم نیرو تازه نفس میرسه. ری محاصره میشه. رهبر مردم ری برای ایستادگی سیاوش بوده که نوه بهرام چوبین معروفه، از خانواده مهران، از خانواده‌ای که صدها سال در منطقه ری بزرگی کردن و مردم بسیار اینا رو دوست داشتن و بهشون ارج می‌گذاشتن. پایداری ری به درازا میکشه، میرسه به سال 645. دو سال و دو ماه ری ایستادگی میکنه، مسیر شهر بسته میشه، اینا محاصره رو میشکنن که بتونن بیان بیرون، دوباره خوراک به داخل شهر ببرن، دوباره سپاه اسلام رو شکست میدن، پس میزنن، اونا دوباره میان محاصره رو تنگ میکنن. دو سال و دو ماه ری میسته و بعد شکست نمیخوره. اتفاقی میفته، خانواده‌ای داریم برام، خانواده زیمبی که تاجر بودن، بازرگان بودن در ری، و اینها دو سال و دو ماه میبینن که بیزینس تعطیل، کشور شهر دچار مشکلات، مردم کشته میدن، منطقه ناامنه و جنگ هم به جای نمیرسه. این عضو مهم این خانواده میره با فرمانده سپاه اسلام صحبت میکنه، میگه که بهش پیغام و پسخان میده که من یکی از دروازه ها رو باز میکنم و راه میدم که شما وارد شهر بشید و چیزی که از شما میخوام اینه که پس از پیروزی ری رو به من بسپارید. این بازرگان بسیار نامرد دو سال و دو ماه ایستادگی مردم ری و سیاوش مهران رو عملا نقش براب میکنه، اینا رو از راه دروازه وارد میکنه و اینها وارد شهر میشن و بعد جنگ در درون شهر در میگیره که در ری خیلی خیلی مردم کشته میشن. خود مغیره که فرمانده سپاه عرب بوده در منطقه، اونجا یه چشم از دست میده و به خاطر خشمی که میگیره دستور قتل عام مردم ری رو میده. میگوید انقدر در ری مردم کشته شدن، من به نقل از تاریخ طبری جلد 5 برگ 1975 و تاریخ کامل از ابن عسیر جلد 4 دارم میگم، که میگه کشته های ری رو با نی شماره کردند، یعنی نمیرفتن کشته رو بردن تو چاله بریزن، با نی از راه دور میشمردن که ببینن حدودا چقدر کشته است و بعد این اجساد آتیش میزنن، برای اینکه دیگه امکان حتی اینکه تو گور دست جمعی هم بریزن مردمو نبوده. غنیمتی که خدا در ری به مسلمانان نصیب فرمود، اینم قلم محمد جریر طبریه، یعنی خداوند اینو به مسلمانان داده. غنیمتی که خدا در ری به مسلمانان نصیب فرمود به اندازه غنایمی بود که در تیسفون با آنان رسیده بود. ببینید چه شاه دزدی کردن اینها در ری. خب شما اینو نگاه کنید با مزخرفاتی که
شالاتان های امثال مطهری یا شریعتی یا دیگرانی هم که کم نبودن به خورد مردم میخواستن بدن که آقا این پیام اسلام رو مردم شنیده بودن و نمیخواستن به خاطر ساسانیان به خاطر ایران شاید بجنگن با اسلام، تو قلبشون رسوخ کرده بود این پیام. ما این چیزی که داریم میبینیم دو سال دو ما مردم نیستن و یه بازرگان بیوجدان و وطن فروش به خاطر سودای خودش شهر رو تسلیم میکنه. یه نمونه دیگه هم میگم و بعد اگر وقت نبود میتونیم بذاریم برای بحثای دیگر. در خراسان سپاه عرب 651 میرسه به خراسان، یعنی حدود 16 سال 15 سال پس از قادسیه. ببینید اینا طول میکشه 15-16 سال از قادسیه تا رفتن سپاه اسلام به خراسان. فرمانده کیه؟ ابن مسعود سلمی. این ابن مسعود سلمی این شهرهایی که خدمتون میگم با جنگ تصرف میکنه، یعنی مردم میجنگن کشته میدن و نهایتا شهر سقوط میکنه. تربت جام، باخرز، بیهق که همون سبزوار کنونیه، جوین، سرخس، خاف که امروز تربت حیدریه در کنارش بزرگ شده، اسفراین و نهایتا میره سراغ مهمترین شهر خراسان در اون زمان، یعنی ابرشهر که همین نشابوره. ابرشهر یا نشابور محاصره میشه، محاصره به اندازه طولانی میشه و مردم چنان دلیرانه میجنگن که یکی از توانگران شهر، یک تاجری بازرگانی، پذیرفت که مسلمان ها رو به درون شهر راهنمایی کنه به شرطی که عبدالله ابن عامر فرمانده نیروهایی که شهر رو محاصره کردن به خودش و خانوادهش امان بده. آن مرد شبانگاه مسلمانان را به درون ابرشهر برد و ایشان دروازه شهر را گشودند. نقل از فتوح البلدان بلازری برگردان از آذرتاش و آذرنوش برگ 159. دو تا شهر مهم ایران نشابور و ری، من دو سه تا دیگه هم دیدم ولی دو تا مهم ها رو خوندم چون شهرهای بزرگی هست. اینها نیستن و نمیتونه سپاه اسلامی شهرها رو بگیره. یک بازرگان، یه سوداگر، یه آدم ثروتمندی که منافعش دیگه خیلی به خطر افتاده و حالا از جونش هم میترسه شهر رو با خیانت تسلیم میکنه، مردم از دم تیغ گذرانده میشن برای اینکه خودش و خانوادهش امان بگیرن. ما این جریان رو که مردم بیدار بودن و حواسشون بوده رو من این نکته رو بگم و بحث رو پایان ببرم بخشی که میخواستم بگم. در مرگ یزگرد که من ظاهرا به نشست نرسیده بودم هم داریم میبینیم پس از کشته شدن یزگرد به خانواده ماهوی سوری در خراسان میگن خداکشان، به این خانواده میگن خداکشان، کسی که خدا رو کشته، کسی که شاه رو کشته. ما نباید از آگاهی مردمی که در همون تاریخ زندگی میکردن بی‌اعتنا رد بشیم و امروز بیایم نگاه کنیم بپذیریم که آقا یک آسیابانی مثلا گرفته شاه رو کشته، آسیابان بدبختی که قتل شاه ایران به گردنش افتاده در تاریخ‌های بعدی برای این است که اون باری که روی دوش خانواده ماهوی سوریه کم بشه. ماهوی سوری پسرش اولا خودش از علی بن ابی طالب حکم فرمانداری خراسان رو میگیره، مردم کوشش میکنن در دو مورد بکشنش موفق نمیشن، پسرش جانشین پدر میشه، میاد به نشابور، در نشابور بهش حمله میکنن و میکشنش. وقتی میکشن میگوین خداکشان را کشتن. این از متون هست. بنابراین مردمی که همزمان با مرگ یزگرد زندگی میکنند میدانن که ماهوی سوری و همدستان ترکش که در شاهنامه به نام بیژن ترک بهشون اشاره شده، اونها هستن که توطئه میچینن یزگرد رو در نبردی غافلگیر میکنن و یزگرد نهایتا در تنهایی کشته میشه و بعد حواله میدن به یک آسیابان بیچاره برای اینکه این ننگ و این فشار رو که روی نسل سوم و چهارم و پنجم میاد پاک کنن. به نظر من متن‌های همزمان با اون تاریخ و اینکه مردم میگفتن خداکشان خودش بالاترین دلیله که مرگ یزگرد توسط ماهو بوده و آسیابان و مردم عادی در این بیشرمی نقشی نداشت. سپاسگزارم شاهین نژاد ارجمند. سخنانی که بیان کردید هم حس غرور تاریخی رو در ما زنده می کنه و هم
به واقعیات نزدیک هست و ما با بسیار از جزئیات آشنا میشیم. ما الان وارد عصر پس از ساسانی تقریبا شدیم و در برنامه های آینده دنبال میکنیم این قضایا رو. من فکر میکنم که برنامه رو همینجا ببندیم بهتر است، که خیلی درازا داشته باشه، مردم خسته میشن نمیتونن نگاه کنن. دو هفته دیگر ما بحث رو ادامه میدیم و همینطور گام به گام جلو میاییم. امیدوارم که همه چیز خوب پیش برود تا ما به امروز ایران برسیم. راهی طولانی در پس پشت ما مانده و راهی طولانی در پیش داریم که نگاهی به سرتاسر تاریخ میهنمون داشته باشیم. از یکایی که شما گرامیان سپاسگزارم، از بینندگان ارجمند و شنوندگان هم همینطور، و به همه بدرود میگم تا برنامه بعدی.